سلام به همه همراهان عزیز و دوست داشتنی. شما به اپیزود 8 از سری پادکست های توسعه فردی ما گوش میدید. اپیزودی که مثل همیشه با زحمت و عشق تیم تولید محتوای فراز اسکیلز آماده شده. امروز میخوایم با هم بشینیم یک دل سیر گپ بزنیم درباره یک موضوعی که شاید اسمش یک کم رسمی به نظر بیاد، ولی واقعا هر کدوممون بهش احتیاج داریم. توهم زدایی. توهم زدایی یعنی چی؟ یعنی ذهنمون رو از اون فکرای بیخود و بحرانزا و بهونه بافیا و تصورات بیپایه پاک کنیم. همون مهارتی که کمک میکنه وقتی مغزمون شروع میکنه به قصه بافی ما سریع بفهمیم کدومش واقعیه، کدومش فقط یک خیال تو ذهنمونه. میدونین هممون این تجربه رو داشتیم که یک فکری بیاد تو سرمون و حال ما رو بگیره. مثلا یکی جواب پیاممون رو دیر بده، سریع مغزمون شروع میکنه به حرف زدن. حتما از دستم ناراحته. یعنی چه خطایی از من سر زده؟ شاید دیگه اصلا منو نمیخواد. در حالی که ممکنه طرف فقط تو جلسه بوده یا گوشیش شارژ نداشته. این دقیقاً همون جاست که باید تمرکز کنیم و از خودمون بپرسیم صبر کن، این فقط یک تصوره، اصلا از کجا معلوم درست باشه. همین سوال ساده مثل اینه که بخار روی شیشه عینکمون رو پاک کنیم و دوباره تصویر رو شفاف ببینیم. ذهن ما ذاتاً یک قصه گوه. هی سناریو می نویسه، هی پیش بینی میکنه، هشدار میده. این خودش بده؟ نه. ولی وقتی ما بدون فکر هرچی مغزمون میگه رو باور میکنیم، همون جاست که این افکار بحرانزا قدرت میگیرن. توهم زدایی یعنی یاد بگیریم قبل از اینکه یک فکر رو حقیقت مطلق بدونیم یک قدم عقب بریم و با خودمون بگیم آروم باش، ببین این واقعیت یا داستان. همون لحظه نصف راهو رفتیم. یه مثال دیگه براتون میزنم. سارا هر بار شوهرش دیر میاد خونه ذهنش میره تو بدترین سناریوها، گریه و استرس و بعد هم که دعوا. بعداً میفهمه طرف جلسه داشته. وقتی سارا این مهارت رو یاد میگیره که اول فکرش رو شناسایی کنه و بعد از خودش بپرسه چرا همچین فکری میکنم؟ نشونه‌ای دیدم یا نه؟ اون وقته که دیگه اونقدر آشفته نمیشه. یا علی، دانشجویی که همیشه فکر میکنه استاداش باهاش دشمنن. وقتی شروع میکنه افکارشو بنویسه و واقعیت رو ببینه میفهمه خیلی از اینا ساخته ذهنشه و باید منطقی باشه. چیزی که من میخوام تو این اپیزود بهتون بگم اینه که توهم فقط اون چیزی نیست که تو فیلم‌ها یا تو بیمارستان‌های روانی میبینیم. ما هم ممکنه دچار توهم‌های ذهنی بشیم. فکرهایی که واقعی نیستن ولی حال و تصمیم‌هامون رو خراب میکنن. با آگاهی، تمرین، نفس کشیدن عمیق، نوشتن فکرها و گاهی کمک گرفتن از یک آدم قابل اعتماد میتونیم قدرتشون رو کم کنیم. حالا بیاین یکم مفصل‌تر راجع به کارهایی که میشه کرد حرف بزنیم، چون خیلی از شنونده ها ممکن از خودشون بپرسن خب باشه فهمیدیم، حالا باید چی کار کنیم؟ اول از همه آگاه شدنه. این اولین قدمه. یعنی هر وقت یه فکری میاد که حالتو بد میکنه به خودت بگو این فقط یک فکره، واقعیت نیست، باید بررسیش کنم. همین جمله قدرت فکر و تصورات رو نصف میکنه. بعدش نوشتنه. من خودم امتحان کردم، معجزه میکنه. هر چی تو سرت میچرخه رو بریز رو کاغذ. وقتی از ذهنت بیاد بیرون و جلوت باشه تازه میفهمید چقدرش بی اساسه. سوم، تنفس و توقف. هر وقت دیدی توی فیلم‌های ذهنی داری سیر میکنی، یک لحظه وایسا، 3 نفس عمیق بکش، به خودت بگو الان این تصوره یا واقعیت.
این کار رشته افکار رو قطع میکنه. 4، کمک گرفتن از دیگران. این اصلا ضعف نیستا. گاهی یک دوست مطمئن یا یک مشاور میتونه مثل آینه باشه و بگه داری با خودت چی کار میکنی. 5، مراقبت از سبک زندگی، خواب کافی، غذای سالم، ورزش، کمتر سر و کله زدن با شبکه‌های اجتماعی و اخبار منفی. همه اینها باعث میشه ذهنت آرومتر بشه و کمتر قصه های عجیب بسازه. و اگر دیدی این افکار خیلی شدیدن یا طولانی شدن یا واقعا داری صداها و تصویرهای غیر واقعی میبینی یا میشنوی، اون موقع بهترین و امترین کار اینه که با یک روانشناس یا روانپزشک مشورت کنی. این چیزیه که تو خیلی از کشورها عادیه و باعث میشه هم زودتر بفهمی مشکل چیه و هم درمان مناسب بگیری. این راهکارها هیچ کدوم قرار نیست یک شب معجزه کنه، ولی با تمرین هر کدومشون مثل یک عضله قوی میشه. کم کم میبینی اون افکار بحرانزا کمتر میان، بهونه ها و توجیه ها ضعیفتر میشن و تو آزادتر و آرومتر زندگی میکنی. خب دوستان، ممنون که همراه ما بودید و به این پادکست گوش دادید. یادتون باشه ذهن شما مثل یک باغه. هر وقت افکار منفی یا بحرانزا سبز شدن، اگر زود جلوشون رو نگیرین کل باغو میگیرن. مراقب باشید چه بذری تو ذهنتون میکارید و چه داستانی رو باور میکنید. تجربه ها و سوال هاتون رو هم حتما با ما در میون بذارین. تیم تولید محتوا پژوهشی آموزشی فرازندیشان حکیم از شنیدن داستان‌های شما انرژی میگیره و کلی ایده برای اپیزودهای بعدی به ذهنمون میرسه. تا اپیزود بعدی ذهنتون رو سبک نگه دارید، واقعیت رو ببینید و خودتون رو دوست داشته باشید. پوینده باشین و پایدار.